سلام عرض ادب دارم خدمت همه شما دوستان عزیز. امیدوارم که کلاباس صافیه بلتن داشته باشید. درسی از جلسات پروژه محور برنامه فوتوشاپ خوش آمدید. من موارد در خدمت شما. در این بخش ما قصد داریم توسط چندین بخش، من از این قسمت از چت جی پی تی استفاده میکنم، از یکی از برنامه‌های دیگر و همچنان فوتوشاپ است، کراپ هست این نامش. در این قسمت میایم وارد اینجا میشیم. ما میخوایم یک تامنیل بیایم بسازیم. درست؟ اوکی. در این قسمت من مثلا آمدم از کپشن خود، از همین ویدیویی که من آمدم ساختم، کپشنش را اوکی کردم. تو این بخش آمدم پیست کردم و گفتم براش که نظر به این توضیح یا کپشنی که من ویدیو برای ساختم یک پرامپت برای من بیاره. خب شما همچنان میتونید که برش دستور بدید که چی کارا رو براتون بکنه، چی اضافه بکنه و عکس اون رو چی بکنه باش. میتونید که هر جایش رو تغییر بدید، دستور بدید. و همچنان اگر چیزی میخواید متنی براتون اضافه بکنه، نوشته بکنه، میتونید که در اون نقطه های دو ناخونه میتونید که در مابینش برش دستور بدید. همچنان این پرامپت رو برمان آماده که ما میبینیم که چی برمان میکشه. خب تو این قسمت اول شما اگر در برنامه این بخش دچار مشکل هستی، براتون نمیاره یا وقت گیر است، میتونید که بیاید در سایت از طریق کروم بیاید اینجا باز بشه. خب من میام اینجا آپلود میکنم یک عکس را تو این قسمت، حالا قسمت پیکچر میام و اینجا مثلا من عکسی را انتخاب بکنید که درشتر باشد و همچنان کیفیت بهتر داشته باشد تا بتونید که درست‌تر اون رو انتخاب بکنم. خب من این پرامپت رو براش میدم و دستور براش آماده است. ببینیم که برمان ترسیم میکنه و طرح میکشه. خب تا قبل از این که برمان اینجا بیاد بکشه، ما میریم سراغ سایت تایم کد. شما میتونید که از این سایت بیاید به خاطر فارسی نویسی آنلاین استفاده بکنید و همچنان به صدها پروژه های رایگان و اشتراکی را در خدمت شما قرار میدم. من خودم تقریبا 6 سال قبل که استفاده میکنم بیش از حدودا 400 الی 600 پروژه و طور مجانی و رایگان و خیلی با کیفیت عالی که هر ورژن پرمیر از اون میتونه که سپورت بکنم. میتونید که شما حالا اوکی دانلود بکنید و ازش استفاده بکنید. خب این هم تو این قسمت به این اندازه نظر به اینترنت و این بخش و قدرت سی پی ما میام وقت میگیره. خب قسمت بعدی هم میایم تا ساخت اون میایم داخل کانال یوتیوب ما میشیم. من تو این قسمت اینجا میام وارد میشم در قسمت کانال خود. تو اینجا من میام حالا تفاوت اونی که ما میایم در قسمت هوش مصنوعی میسازیم تامنیل و اونی که میایم با دست خود زحمت میکشیم چی تفاوت داره. هر چیز به خود یک ویژگی خاص داره. نمیتونیم بگیم که این که هوش مصنوعی بهتر است ما هست. هوش مصنوعی خب طبیعتا که اون حسی را که ما باید برش انتقال بکنیم یا حسی را که باید چیزی که ما تصویرش را داریم و میخوایم با اونو بر ما بکشه اون حسی را نداره. همچنان این تداخل خلل ها را هم میتونیم به وجود بیاره که در این قسمت از مثلا من گفتم یک پوستر هم بسازه نظر به اون پوستری که من براش آپلود کرده بودم و عکس خودم. خب همچنان اینا رو آمدم توسط هوش مصنوعی ساختم، متنش هم توسط فوتوشاپ اضافه کردم و تو این قسمت هم اینو خودم ساختم. در فوتوشاپ اینو ساختیم و تفاوت اینو با این بیاید مقایسه بکنید. در این بخش هم مثلا این متن ریسک همون هشدار یا خطر اخطاری هم میگیم و توسط آمدم مثلا تو این قسمت جلسه بعدی من براتون سایت را معرفی کردم توسط اون یک سایت فری پیستی. توسط اون آمدم یک تکست را آمدم انتخاب کردم و متن میتونید که فارسی همچنان بنویسید و افکتش را کاپی بکنید و همچنان میتونید که افکت انگلیسی برش بدید که به همون افکتی که شما دانلود بکنید کردید به همون تبدیل میشه. خب اینم تو این قسمت اینا رو هم آمدم تو این بخشا دستور دادم برش و چت جی پی تی برای من تو این قسمت ساخت. یعنی قابل اوکی هست تو این بخش. و قسمت بعدی هر چیز که گفتم جای خود را داره. تو این بخش من آمدم دستی خودم اینجا در فوتوشاپ
اوکی کردم. حالا این تفاوت رو با اینا رو ببینی زمین آسمان فرق میکنه تو این بخش. شاید این بهتر از این باشه چون این کمی حالا زیبایی خود را با خود داره و همچنان اینا هم زیبایی خود را با خود دارن. خب میتونیم که با این ترتیب اینا رو بیایم روش تحلیل بکنیم و مقایسه بکنیم. خب اینا رو در این قسمت که من اشاره کردم، این قسمت هم که ما براش دستور دادیم آمد برامون ساخت. همچنان مشکل که ما تو این بخش داریم به خاطر این که تامنیل برامون بسازه، این بخش مثلا میاد برامون میسازه اون سازی که باید ما در تامنیل امون ویدیوی ما اضافه بکنیم با اون ثبت نمیده، یعنی کرپش میکنه. این ساز هم به اون اندازه نیست. حالا چی کار میکنیم؟ میایم تو این قسمت اوکی میکنیم و برنامه بعدی هم هست که سایت هایی که اجازه نمیده که شما بتونید اونجا بیاید دانلود بکنید. مثلا این برنامه من آمدم تو این قسمت اوکی کردم و میتونید از اینا هم استفاده بکنیم که من در جلسات بعدی کم کم روی اینا صحبت می داشته باشم. خب بر من دانلود شد. میام تو این قسمت وارد encrap.org میشیم که اینا میتونید که از طریق براوزر همچنان بیاد وارد بشید. در روز در هر 24 ساعت یک سکه براتون میده که میتونید با هر جیمیل وارد شده یک سکه براتون اجازه میده و همچنان حق یک عکس بزنید. این چی میکنه؟ این میاد براتون تا گنجایش تا 30 MB از یک عکس داره که میتونید آپلود بکنید و سایزش بزرگتر بکنه و خودش توسط هوش مصنوعی میاد اون از بغلا میاد اون رو استاندارد فیکس میکنه و ترسیم میکنه. خب سایت مختلف این قسمت هست ولی من اینو براتون پیشنهاد میکنم که از این استفاده بکنید. اگر شما هم بهتر از این آمده یافتید میتونید که از اون استفاده بکنید و همچنان برای من در کامنت همین ویدیو لینک بذارید. خب میایم روی قسمت آپلود ایمیج اوکی میکنیم و میایم روی اون عکسی که برامون ساخته چت جی پی تی، روی اون میایم اوکی میکنیم و منتظر میباشیم تا برامون آپلود بشه. خب بعد از اینکه آپلود آمد تمام شد، حالا نظر به اون MB که یا قیمتی که اون دارد میاد وقت میگیره. خب از کدام قسمت ها رو میخواید که شما بیاد اینو از طرف راست یا لفت بیاید اینو کشف بکنه و براتون ترسیم بکنه. این هم اندازهش هست و میتونید که با این قسمت هایی که خودش اوکی هست و پیشنهادها میتونید اوکی بکنید. خب من از قسمت لفت نمیخوام به خاطر که میخوایم که در بخش لفتش اینجا متن بیام بنویسم. خب این قسمت آمدم اوکی کردم و روی این کراپ اوکی میکنم تا برای من بیاد بسازم. خب منتظر میمونیم تا برامون تایمش تمام بشه و بیاد طرحمون را برامون نهایی کنه. این قسمت هم اگر متوجه باشه به خاطر یک ساخت یا طرح یک سکه ازمون گرفت و در حال ساختن هست. خب منتظر هستیم تا برامون تمام بشه. این که تمام شد، حالا از این بخش هم که اوکی شدیم پاس کردیم این بخش هم میریم سراغ فتوشاپ. یک مشکلی که تو این قسمت برامون ایجاد میکنه اون امین لوگو بگویم یا برند خود امین سایت هست که در یک قسمت از امین پوستر میاد میگذاره قسمت لفت یا رایتش میاد اون قسمت میذاره که من اونم در همین فتوشاپ میام اون قسمت هم مشکلش برطرف میکنیم و متنی که باید در تامنیل هایتون استفاده بکنید و هم من البته به خاطر سبک های یوتیوبی میتونید که از اون استفاده بکنید و من براتون میگم که از اون استفاده بکنیم و تمام. خب این هم به خاطر از این وقت میگیره که شاید اینترنت یا نت من درست باشه و سی پی من قدرتش خوب باشه. به خاطر این میاد حالا این وقت را میگیره چون تامنیل ها فرق میکنه. اگر شلوغ‌تر باشه یا بخش نورپردازی و این بخشاش حرفه‌ای قوی تر باشه و همون اندازه میاد سرش کار میکنه که خوبتر بتونه اون رو ترسیم بکنه که کدام خیلی در قسمت رنگ آمیزی ها و
حالا گرفتن سبک اون آپلودی که ما کردیم از اون سبک ایجاد بکنه وارد نشه و به همین دلیل هست که آمده تو این قسمت وقت گرفتن. خب اینا در قسمت ساختن طرح این هست. خیلی اوکی هست و خیلی هم جذاب تو این قسمت که خیلی اوکی هست. میتونیم که از همین استفاده بکنیم. اینا همین قسمت هست که ما میتونیم اونو در قسمت بعدی برطرف بکنیم. خب میتونیم که از این برنامه‌ای که من قبلا براتون منتظرش باشید میگم که چگونه میتونیم اینو اوکی بکنیم و در قسمت بعدی هم فری اوکی میکنیم، فری دانلود و برنامه بیاد تمام بشه. خب اینا از این قسمت که به خاطر تمام شدنش هم باید منتظر بونیم. خب این قسمت هم احتمالا برمان آمد اوکی کرد، تمامه و با کیفیت خیلی بالا 4 مگابایت. خب کارمان تو این قسمت ها تمام شد. میام کنترل از کلید میانبرهای کیبورد خود اوکی میکنیم و میایم در قسمت دانلود. این قسمت حالا برمان اینجا تفاوت اینا رو میبینیم، سادهشون رو تو این قسمت هم احساس میکنید. میایم وارد میکنیم، اوپن میشه. خب تو این قسمت میخوایم اینو برطرف بکنیم. حالا از قسمت های مختلف تو این قسمت میتونیم استفاده بکنیم. در قسمت محور من میام با این استول هست یا هر چیزی که هست، سلکشن هست، با این میام اوکی میکنم و انتخاب را تمام میکنم و میام در قسمت ادیت گزینه به نام شیل میام کلیدهای ترکیبی شیفت F5 هم اوکی بکنیم. میام در همین قسمت اوکی میشیم. با همین تنظیم ها بیاید اوکیش بکنید و بیاید ببینیم نتیجه کار. این هم از نتیجه کارمان بود که خیلی طبیعی تر و راحت تر، خیلی به شیوه راحت آمدیم این قسمت هم حذف کردیم. بخش بعدی از فونتی که ما بیاد قرار است ما از اون استفاده بکنیم. میایم البته این فونت را تکست را البته بخش تکست را انتخاب میکنیم و فونت فیدرا عربیک را تو این قسمت اوکی میکنیم، چون بول خیلی ضخیم تو این قسمت داره که میتونیم ازش استفاده بکنیم. خب این قسمت هم میتونیم که ما میتونیم نام عنوان همون ویدیو خود را میتونیم بدیم. خب اینم از این قسمت خیلی یک فونت عالی هست. در این قسمت میتونیم استفاده بکنیم از این و قسمت های بعدی هم میتونیم پوینتر رو بالاتر از اینو استفاده بکنیم. میتونیم که آبجکت های مختلف اگر نیاز باشه از اینا استفاده بکنیم و در قسمت بعدی هم میتونیم که به خاطر این که درستتر اینو معلوم شده یک شادوی خیلی حالا شادوی بزرگتر از تو این قسمت میتونیم که بیایم برش بدیم تا متن کمی بیاد خود را معلوم کنه تو این بخش. این هم از این قسمت بود. میتونیم که لایه برش بدیم و توسط برش میتونیم که این قسمت بیایم و رویش بیایم و حالا سیاهی های اطراف هم بیشتر بکنیم، حالا کمی خیره تر. و اگر این قسمت براتون اوکی نبود، اولا بیاد اینو سلکت بکنید که با این عکسمان یا همون کرکترمان خلل وارد نشه. بعد میتونیم توسط این اضافه بکنیم یا حالت اینو بدیم و همچنان میتونیم که توسط شیپ ها اضافه بکنیم یک شیشه، حالا شیشه شیپ را به اون بدیم و میتونیم که اینو داخل اون قرار بدیم. اینا از این قسمت جلسی ما بود که به طور پروژه محور هست 3-4 بخش متفاوت آمدیم، اونا رو با هم مچ کردیم، ارتباط دادیم و از اون اینا آمدیم ساختیم. خیلی تامنیل های حرفه‌ای میتونید که تو این بخش بسازید و همچنان میتونید که با اینا کارتون را بندازید. خب مرسی که تو این دم با من همراه باشید. اگر به همچون ویدیو علاقه داشتید و براتون مثبت تمام میشه، خب کانال افق را میتونید بیاید در براوزر یوتیوب یا کرومتون سرچ بکنید، بالا میاد، میتونید که بیاید با اون جوین و اوکی بشید تا به محض
انتشار ویدیو یا جلسه بعدی من نوتیفیکیشن همون ویدیو بیاد برای شما و شما را آگاه بسازه. شما را به الله پاک منان میسپارم. موفق باشید. السلام علیکم و رحمت الله.